خیلی خیلی سلام رسوندن، تشکر کردن، شما سایتون مستدام باشید. علیکم السلام، بزرگتون برسونم. سلامت باشید سید رحمه الله علیه. مولا تحيات سيد مصطفى الخطيب. سلامي دعائي له. الله يحفظك سيدي. مع السلامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. تو ذهن من روایت داره، حالا اگرم سندش اشکال داره اما معمول به هاست اینجور تو ذهنمه. آره خب بله. علیکم السلام. اي هاي المسألة موجودة في العروة الوثقى، محل خلاف بين الفقهاء. جماعة من الفقهاء قالوا الجماعة لا تجوز، منهم صاحب العروة نفسه، وجماعة قالوا تجوز الجماعة لوجوه ذكروها، وأنا أتصور الجماعة تجوز. نعم. और बाज़ दीगर उलमा भी जवाज़ का फतवा दिया है। أي جبيرة كاملة، مقتضى إطلاقات الجبيرة أنه جبيرة كاملة يسوي. उतने पर जबीरा सही है, यानी जिस हद तक لا هو إذا يقدر هو يتيمم، إذا ما يقدر نعم ييمموا له. और अगर उसके लिए इम्कान में हो तो तयम्मुम भी करे। إذا ما يقدر وما يقدر غيره هم ييمم له يصير فاقد الطهور. और अगर खुद भी वो तयम्मुम नहीं कर सकता, दूसरा भी محل خلاف جماعة، وأنا أتصور أنه فاقد الطهورين يصلي هكذا بلا طهورين ولا يجب القضاء إلا احتياط استحبابي. جماعة مثل صاحب العروة قالوا لا ما يصلي هسه، وإنما يقضي صلاة كاملة. جماعة هم احتاطوا وجوبا، هم هسه يصلي هم بعدين. أما أنا بنظري لا، مثل سائر الشروط اللي ما يقدر عليها. الشروط القدرة شرط عام للتكاليف، لا صلاة إلا بطهور، هذا للقادر، اللي مو قادر لا. ये और जो हुक्म है कि तहारत के बिना नमाज नहीं, उसके लिए जिसके अंदर तहारत हासिल करने का की कुदरत या ताकत या मौका मौजूद हो। نعم. وعليكم السلام. بلي أي شوفوا في ماء الوضوء عندنا مراتب. مجرد وصول رطوبة الماء إلى أعضاء الوضوء هذا كافي، ولكن يستحب الإسباغ أكثر من الإسباغ. شكلي الإسراف أكو، قد يكون شوية إسراف يسوي، هذا اللي مكروه. أما إذا لا هواي يصب ماء، يعني بمقدار قلاص يقدر يتوضأ 50 قلاص ماء يصرف على الوضوء، هذا الإسراف يكون حرام على المشروع. طبعا أكو هناك قول بأن الإسراف مطلقا من المكروه مو من المحرمات، أما هذا القول غير مشروع. يعني إسرافيا عندنا الإسراف القليل مكروه، الإسراف يعني أكثر من اللازم أو أكثر من المستحب وهو الإسباغ.
إذا شوية إسراف هذا مكروه، أما إذا إسراف كثير لا، حرام ظاهرا. نعم. إيه. يجي واحد محرم يعني ما عندي مطلوب ما عندي باقي، هل انه هاي السنه دار سنه كلها احسن لي مصرفه له اذا كانت موجوده موجوده؟ لا، إذا رأس السنة ما عندك إضافي شيء ما عليك خمس. عود السنة الجاية من الصفر لازم تحسب السنة اللي وراها. लिहाजा वो हर फिर वो नए साल से नया हिसाब करे. شنو؟ اي اي ها، إذا يعني في الغسلة الأولى سوى إسراف أو في الغسلة الثانية سوى إسراف ما تبطل الوضوء. أما إذا في الغسلة الثالثة سوى ابتداء الغسلة الثالثة هي تبطل الوضوء. أما إذا لا في الغسلات ما يسوي، هو في الغسلة الأولى يسرف، ذاك من ذيك الجهة. نعم. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. إن شاء الله موفقين، موفقين. أهلا وسهلا. بله بله. رد مظالمی که احتیاطاً میده نه، اجازه نمیخواد. اما رد مظالمی که مثلا یه چیزی پیدا کرده میخواد رد مظالم بده، بنابر قولی که منم برداشتم همینه که این رد مظالم سهم امامه علیه السلام، وقت این اجازه میخواد. یعنی دو جور رد مظالم ما داریم. لہذا دو طرح کے رد مظالم. نه، اونی که رد مظالم های مستحب که از باب احتیاط میده نه، اجازه نمیخواد. رد مظالم دے رہا ہے تو اس کو اجازت کی ضرورت نہیں. همون فقراست دیگه. رد مظالم به نظر من مطلق مصارف زکات جایز، لازم نیه به فقیر بده. رد مظالم کے بھی مصادیق ہیں، انہی کو دیا جا سکتا ہے. بفرما. چه کار میکنه؟ چه اشکال داره؟ نه ببینید، شرط اگر خلاف مقتضای عقد باشه اونه که باطله، اما اگه خلاف اطلاق عقد باشه اشکال نداره. چه اشکال داره؟ لیکن اگر اطلاق این وقتی که تو اشکال نہیں ہے، تقصیر نکرده باشه در حفظ اگر ضامن نیست، این خلاف اطلاق عقده. اما اگر تقیید کرد اشکال نداره، خلاف مقتضا نیست. اس کے اوپر ضمانت نہیں ہے. باش، وقتی که نتونید گردن بیت المال میشه، چه اشکال داره؟ چه اشکال داره؟ معلوم نیست اشکال داره، محرز نیست. ہمیں اشکال اس کا معلوم نہیں، ہمیں محرز نہیں ہے کہ یہ مورد اشکال چیز ہے. اون قصد کار حرامه. اگر اون قرض گرفتنه که حرام نیست، یعنی مالک میشه. تو ہی جائے گا. اونجا تو ذهنم دلیل داره، اگر نه همونجا اون قصد کار حرام، اگر قرضش اشکال نداره. دیکھیں کبھی کبھی خود قصد غلط ہو سکتا ہے لیکن خود عمل اپنا اثر رکھے گا. بله.
ببینید اگر از اول بنای 8 पहले से فرسخ 8 یا फरसख بیشتر या उससे ज्यादा का सफर داره का इरादा बना और ولو धीरे धीरे تیکه जाएगा تیکه तो ये این सफर है سفر حساب میشه. از حد तो नमाज ترخص نمازش رو شکست उसकी जो है वो نمیکنه. कसर हो जाएगी हजरत اما اگه از اول लेकिन قصد पहले से 8 इरादा فرسخ नहीं हो 8 फरसख نداره، आने जाने قصد 2 2 फरसख का इरादा فرسخ था داره، 2 بعد फरसख जब که 2 पहुंच गया तो فرسخ फिर से رفت اون وقت دوباره قصد 6 میکنه फरसख 6 और فرسخ بره. तो نه ये این सफर سفر نیست. हुक्म اگه सफर از में नहीं اول आएगा قصد 8 पहले فرسخ से 8 फरसख داره ولو تیکه हाँ 8 फरसख का इरादा تیکه है वलो ये این कि रुक रुक के اطلاقات जा रहा है तो कोई میگیرتش हर्ज این नहीं है مسافر حساب میشه. اما اگه از اول قصد देखिए अगर سفر पहले से ही कसद نداره، सफर नहीं है قصد 8 या 8 فرسخ फरसख के इरादे نداره، नहीं है तो تجدد हर बार قصد जो कसद بعد कर रहा है और میشه. वो نه आखिर में जाके 8 اگه फरसख 100 हो रहा है तो فرسخ هم بره سفر نیست. علیکم السلام. نه، چون ببینید देखिए شارع برای زن خرج قرار किसी نداده، किस्म نه का خودش कोई نه इक्तिसादी شوهرش. उसके ऊपर برای شوهر जिम्मेदारी नहीं خرج خود شوهر و خرج زنش शौहर के براشه. ऊपर अपना खर्च भी है अपनी وقتی बीवी که اگه का भी برابر بدن به زن خیلی بیشتر دادن. लिहाजा یعنی इस با कानून این के तहत قانون، अगर یعنی زنی شوهر کرده پولی که ارث گیرش میاد این هیچ مصرف واجب तो به वो पैसा گردن जिसको شارع मिलता है نکرده، शोहरदार چون होने के مصرف बावजूद واجبش رو इर्द जब उसको شوهرش मिलता میده، है तो مصرف خودش तो هم वो شوهرش खुद میده، उसके ऊपर خودش कोई هم किसी نباید برای किस्म का बड़ा شوهرش खर्च नहीं چیزی आता بده. یعنی با ملاحظه این جهت که شارع فرموده یک زوجه نه خرج خودش گردنته نه خرج شوهرش، शारे ने कहा है कि و به شوهر گفته خرج खातून के خودت ऊपर ना अपना گردنته कोई و खर्चा خرج है ना उसके शौहर زنت. का खर्चा وقت به شوهر हाँ اگه 2 برابر دادن کم، چون مصرف واجب نی بر زن اون लिहाजा نصفه بیشتر अगर میشه खातून को از ज्यादा इर्द दिया जाए या बराबर इर्द اونی که दिया به जाएगा شوهر तो داده. चूंकि इसके ऊपर कोई खर्च नहीं है ये कम भी बराबर ज्यादा हो जाएगा क्योंकि उसके ऊपर कोई किसी किस्म का वाजिब खर्च नहीं है सब उसके शौहर के ऊपर है या उसके बाप के ऊपर है نه حق مسئولیت که هست. حتی اگر زن میلیاردر باشه زوجه خرجش به گردن مردشه، अगर شکی نیست. बीवी مگه करोड़पति مرد भी हो قدرت तब نداشته भी باشه و خرجش به گردن بیت الماله. तब भी खर्च उसका शौहर के ऊपर है और अगर नहीं कर सकता हो शौहर خب جایز نی باید انجام तो بده. اگه داره آقایون واجب انجام بدن. مگه نداشته باشه وقت میشه फिर बैतुल گردن माल की بیت المال. जिम्मेदारी है یعنی شارعی که گردن آقایون خرج خودشون و خرج زنشون رو قرار داده و گردن زن نه लिहाजा वो خرج उलमा خودش نه जिन्होंने خرج شوهرش رو قرار داده ولو میلیاردر अगर باشه این खातून زن، करोड़पति भी हो وقتی که به चूंकि शारे مرد 2 ने برابر داده این खर्च 2 उसकी गर्दन पे برابره नहीं रखा है उसकी کمتر जिद از में नहीं اون रखा है लिहाजा نصفیه उस که पर به वाजिब خود नहीं है زن داده شده. یعنی خود شارع مراعات حال زن را लिहाजा بیشتر शारे ने کرده तो که نصفی दरअसल بهش داده. खातून की ज्यादा रियायत की है क्योंकि उसके ऊपर खर्च भी नहीं है और उसको इर्द بله मिल रहा है بله بله شی
اما شیطان این عقل نداره، تو خود روایات هم داره العقل ما عبد به الرحمن. این عقل نی، این شیطنت اسمشه. زیرکی دو قسمه، یه قسم خوبه اسمش عقله حسب تقسیم روایاتی که داره کتاب العقل و الجهل اول بحار رو ملاحظه کنید. شیطان عقل نداره، اینی که هست شیطنته، یعنی زیرکی بده، زیرکی ها اینو داره شیطان. بله و استفاده میکنه مثل آدم بدی که از زیرکیش کار بد میکنه. अपनी زیرکی से شیطان هم همین चालाकी से बुरे काम अंजाम देते हैं. این بله نه این شارکم حکم تکلیفی که نیست، بیان یک واقعی شده. یعنی شیطان خود امر اینو در معالم و غیر قوانین و اینا دارن. امر همش تکلیف نیست، امر 8 قسم 16 قسم معنا داره که به قرائن استفاده میشه. امر تهدید هست، امر امتحان هست، امر امثال ذالک، نهی هم همین. خلاصه این نسبت به اول که این شیطنته، یعنی یک نوع زیرکیه، سوء استفاده کردن از زیرکیه. و اما اینکه دوم فرمودید بله این را مرحوم صاحب کفایه تو کفایه ذکر فرموده، در شروح مفصل آقایون بیان کردن. از سعید و سعیدون فی بطن امه نه معناش اینه که بی اختیار این سعیده و بی اختیار اون شقیه. معناش نه ببینید بچه هایی که میان مدرسه تو کلاس، معلم همون هفته اول حدس میزنه، میگه این بچه تو امتحان نمره نمیاره، اون بچه تو امتحان نمره میاره. یعنی چی؟ یعنی با اختیار خودش نتیجتاً اون نمره نمیاره و این نمره میاره. عرفی هم هست این. نه یعنی میگم عرض میکنم وقتی یه معلم اینو میتونه درک کنه، به معلم میگن از کجا میگی؟ یعنی این مجبوره؟ نه اونی که نمره میاره مجبوره، نه اونی که نمره نمیاره. فقط میبینه این تنبله حتما نمره نمیاره. تنبل دیگه، تنبل به اختیار خودش، نه به اختیار خودش تنبل شده، یعنی به اختیار خودش دنبال عقل نرفته، دنبال شیطان رفته. یہاں مجبوری نہیں ہے، یہاں خود عمل اپنے عمل سے اپنے اختیار سے اپنے آپ کو ایسا کرے. این بیان آینده است از سعید و سعیدون فی بطن امه، یعنی هم وقتی تو شکم مادره معلومه که این وقتی دنیا میاد با اختیار خودش آدم خوب میشه، اون وقتی دنیا میاد با اختیار خودش آدم بد میشه. نتیجه است. نه بعد از هم بله در ابتدا است، اما اثر گذشته، اما سلب اختیار نیست. ببینید سلب اختیار مثل اینکه خدای عزوجل خودش قدرت داده اما این بشر سلب اختیار نداره. یعنی بی اختیار که خدا اگه عقل نداده بود که این آدم خوب نمیشد، خدا اگه شهوت رو خلق نکرده بود این آدم بد نمیشد. اما سلب اختیار نیست، به اختیار خودشه. حالا گیری نداره. عرض کردم نه همین یکی عرض کردم چند تا معنا داره امری، یکی از اون معانیه.
که امر به نتیجه، یعنی نتیجه چی خواهد شد، این مورد امر قرار میگیره. اشاره कर देते हैं यानी امر के صيغه में हम नतीजे की तरफ इशारा करते हैं. بله اثر گذشته، اما اثر اما سلب، چون مختار تقصیر داره، سلب اختیار نیست، اثر در حد سلب اختیار نیست، لہذا اگر غلطی کرے گا تو اس کو سزا ملے گی. میدونم مگه خدا اثر نگذاشته که عقل خلق کرده و آدم خوب شده؟ اما پس چرا ثواب بهش میده؟ خدا اثر گذاشته عقل قرار داده. کرتا ہے تو پھر اس کو اگر خدا ہی سب کچھ ہے تو یعنی چی؟ یعنی سلب اختیار نیست. اگه سلب اختیار باشه اشکال وارده، وارده، اما وجدانن سلب اختیار نیست. نه اون خوبه مسلوب الاختیار در خوبیش، نه اون بده مسلوب الاختیار در بدیش. اینا مثل خدای عز و جل عقل رو خلق کرده، انبیا رو هم گذاشته، شیطان هم خلق کرده، شهوات هم، نفس اماره هم گذاشته. میدونم تا تکلیف نشده که تکلیفی نداره. اور جب تک اس کے اوپر حکم شرعی نہیں آیا اس کے اوپر تو نفس اماره از همون اول مگه نیست تو انسان؟ نفس اماره ہے اس کے اندر، اما وقتی که تکلیف شد اثرش ظاهر میشه. تا اون وقت اثر ظاهر نشه. ببینید هر چی برگشت به عدم اختیار این قابل اشکاله. بله اختیار کے بنا کر اما اگر نه خدا یضل من یشاء یهدی من یشاء، خدا سبب اصلیه که اختیار داده به شخص تا بتونه بد خدا نے بشه. اختیار دیا ہے، اختیار داده تا بتونه اچھا خوب ہونے کا بھی بشه. اختیار دیا، برے ہونے کا بھی اختیار دیا. اب جیسا وہ عمل کرے گا اس کے لحاظ سے اس کو جزا یا سزا دی جائے گی. میدونم، اما وقتی که این مکلف شد سلب اختیار کرده، این اثر سلب اختیارش کرده یا نه؟ اما با اختیار خرابی یا بی اختیار وقتی که مکلف شد؟ وقتی که مکلف شد بی اختیار یا با اختیار؟ یا بغیر اختیار. پس به نتیجه ببینید هر چی سلب اختیار کرد بله این اشکال وارده. اما وقتی که تکلیف شد اگه سلب اختیار نداره نه اشکال نداره. بله حتی یکون ابواه هما اللذان یهودانی. خلاصه ملاک اختیار و عدم اختیاره. هر چی اختیار نیست ولی آدمی که مخالفت کرد عن قصورن استحقاق عقاب نداره، اما اگه تقصیر بود شد اختیار، اونه که استحقاق عقوبت داره. بله اما با اختیار بد عاقبت میشه. اختیار کے ساتھ اپنی عاقبت کو خراب کر رہا ہے. خدا نے اختیار دیا ہے. چی؟ اما وقتی که فهمید کار به اینجا کشیده شد، فرق عمر سعد با حر ابن یزید همینه. حر ابن یزید هم نمیدونست کار به اینجا میکشه. عمر به عمر سعد گفت که قطعا خواهی جنگی. دوباره حر اومد اون طرف با اختیارش، عمر سعد موند این طرف با اختیارش. لشکر کو بدل دیا کیونکہ اسے پہلے نہیں اندازہ تھا کہ یہاں تک بات پہنچے گی. نه گفتم این سعید من نتیجه است. سعید ہے بطن میں سعید ہے اور جو شقی ہے بطن میں شقی ہے. یہ مستقبل کی خبر دی جا رہی ہے. اما با اختیارش حر برگشت و ابن سعد با اختیارش برنگشت دیگه. همینه. اپنے هر دو مختار بودن. ابن سعد هم میتونست برگرده
حرم وقتی که برگشت همه چیزی از और دست भी जब داد، लौटा तो उससे पूरे दुनियावी اما चीजें सब ابن चली गई। سعد نه، چسبید به अमर साद دنیا पूरी و दुनिया को امام حسین علیه लेने السلام के و चक्कर में شهید इमाम کرد. हुसैन को कत्ल करने लगा, कत्ल कर दिया उसने। نمیتونست برگردی یا इख्तियार میتونست؟ था या नहीं उसको कि वो छोड़ सकता था अपने गुनाह से, अपने आप को रोक همین. सकता था या नहीं? پس یعنی این نقطه اولی سلب اختیار کرد یا نه؟ اصلا نه. اگه سلب اختیار کرده باشه حتی 1% همون 1% مسئولیت نیست. अगर सल्ब इख्तियार हो जाए तो जितना दरअसल सल्ब इख्तियार हो जाएगा उसके बाद फिर कोई آقا شیطان آورد داره، شیطان آورد نفس اماره جاش میذاره. نفس اماره اثر میذاره یا نه؟ خدام خلقش کرده اما سلب اختیار نمیکنه. देखिए नफ्स अम्मारा भी इंसान के ऊपर असरअंदाज होता है और नफ्स अम्मारा को भी खुदा ने این امر تکلیفی که نیست. این بله، اما این مشارکت سلب اختیار کرده. मुशारकत क्या इख्तियार को सल्ब कर रही है؟ آخه ثواب و عقاب مال اختیار सवाब سلب और اختیار. इक़ाब तभी हो सकता है जब پس इंसान چیه को بحث؟ इख्तियार हो या ना हो। بله مؤثر. مگه نفس اماره رو که خدا خلق کرد مؤثر نی؟ नफ्स अम्मारा जो खुदा ने खल्क किया क्या مگه वो मुअस्सर مؤثر नहीं है؟ نی؟ اما سلب اختیار نمیکنه. लेकिन वो सल्ब इख्तियार नहीं چی؟ है। اثرش بعد ظاهر میشه. لازم نی اون موقع نفس امار اما این اثره سلب اختیار نکرده در وقت تکلیف. ये जो असर है उसमें सल्ब इख्तियार नहीं है। تمام ثواب و عقاب ببینید روایت حضرت इमाम کاظم हुसैन की علیه रवायत को السلام देखें, مال اختیار و तमाम عدم रवायतें اختیار، तमाम تمام ثواب. सवाब इख्तियार ولی और هذا गैर فرق بین قاصر कासिर و और मुक़स्सिर مقصر. का फिर फर्क क्या रह जाएगा? چی؟ همون وقت هم نه ثواب نه عقاب میدونم، اما سلب اختیار نکرد. پس اشکال وارد نیست. پس ابن سعد خودشو جهنمی کرد، حر خودشو بهشتی کرد. अपने इख्तियार से अपने आप को जहन्नम में نداره. किया। हुर ने अपने इख्तियार से जन्नत को चुना। نعم. ای سمع واعيتنا الظاهر مال ذلك الوقت، لأن واعية ذلك اليوم كانت يوم عاشوراء، ولكن لم ينصرنا هذا في حديث رسول الله صلى الله عليه وآله والزيارات وغيرها مكرر أكو. يوم كان الإمام الحسين عليه السلام عمره مدري 5 سنين أقل أكثر، النبي صلى الله عليه وآله قال اللهم اخذل من خذله، يعني خذله ايش وقت؟ يعني في قصة عاشوراء परेशान करे उसके ऊपर लान مستمر إلى يوم القيامة. ये خذلان الإمام الحسين عليه السلام ونصرة الإمام الحسين الآن هم موجود إلى يوم القيامة. और नुसरत इमाम हुसैन का सवाब يعني من يحتاج إلى مسألة سمع واعيتنا؟ سمع واعيتنا مال ذلك الزمان، لأنه أما نصرة الحسين وخذلان الحسين صلوات الله عليه هذا إلى آخر إلى القيامة. इमाम हुसैन की नुसरत लेकिन हमेशा की जा सकती है, क़यामत तक बाकी रहेगा। لا شوفوا الوتر الموتور هذا خاص بالحسين، أما الشعر يعني مسؤوليته أخذ الثأر، يعني هذا بالنسبة للإمام أمير المؤمنين هم أكو، بالنسبة لكل الأئمة أكو، ولذا في الثأر أكو وابن ثاره يعني الله عز وجل هو المسؤول عن الانتقام للحسين وعن الانتقام لمن هو أبو الحسين وللنبي صلى الله عليه وآله وللزهراء عليه السلام ولبقية المعصومين. ولذا ثار الله يعني أخذ الانتقام
يعني منتسب إلى الله، المنتقم यहाँ منه मुंतकिम कौन है? الله، अल्लाह खुद। كما يقال بيت الله للكعبة، يعني منتسب إلى الله. الانتقام منتسب إلى الله عز وجل. من المنتقم لقتل أمير المؤمنين؟ कौन الله. इंतकाम من लेगा अमीरुल المنتقم मोमिनीन لقتل के कत्ल الزهراء का? عليها अल्लाह السلام؟ الله. إذا الحجة عجل الله تعالى فرجه الشريف अगर من इमाम ينتقم हुज्जत ومن आकर ألقابه इंशाअल्लाह الشريفة इंतकाम लेंगे المنتقم، باعتبار أن الله جعل तो इस هذا लिहाज से है कि منتقما खुदा ने उनको मुंतकिम لمظالم बनाया है أجداده. أما इन وتر मजालिम से। لا، هذا خاص بالحسين. लेकिन वित्र जो है ये खास है इमाम हुसैन से। این در احوال حر نوشتن تو مقاتل هم هست मकातिल में که है कि همون खुद وقت उसी वक्त قبل از اینکه بیاد به طرف امام حسین علیه السلام اومد به ابن سعد मकसद گفت تو उससे بلا पूछा نداری امام कि क्या حسین तुम رو کار वाकई ترک तुम کنی؟ इमाम हुसैन से حتما वाकई خواهی लड़ جنگ کرد؟ گفت آره. گفت پس उसे من यकीन हो نیستم. गया به اون نگفت उससे نیستم، मालूम اومد به होता है طرف امام حسین. از این معلوم بشه تا اون وقت उस वक्त तक हुर के लिए معلوم वाज़ेह نبود नहीं था कि برای लोग حر که आखिर इमाम हुसैन حتما को कत्ल कर خواهد देंगे جنگید و حتما خواهند امام حسین رو کشت. معلوم میشه این 8 روزه معلوم نبوده براش. نه पूरे लश्कर का نه امارت अपने کل हिस्से لشکر का که دست حر نبود، نه اون अपने قسمت خودش، قسمت लश्कर का सिर्फ عشیرش कमान دستش उसके हाथ بود، में در थी اختیارش. و صلی الله علی محمد و علی الطاهرین.